مثل قدیما بدون خط کشیم، هنو مثل خاطرات خوب بچگیم، هنو کلی ترس و دل دست پیر شده، همه بزرگ میشن ولی تو بچه میمونی. هنو مثل قدیما بدون خط کشیم، هنو مثل خاطرات خوب بچگیم، هنو کلی ترس و دل دست پیر شده، همه بزرگ میشن ولی تو بچه میمونی. قبول من اصلا نبودم مواظب تو، ولی تو مثل مرد باشو مبارزه کن. میگی دلیل تموم مشکلات تو منم، باشه هرچی میخوای محاکمه کن. اصلا من باعث همه مسیرهای کجتم، اصلا من باعث همه رفیقای منتم، من دلیل غمتم، من الکل شبتم، من باعث سمت و خط کج و دست چپتم. من بودم که موندم، من زندگی تو بردم، این من بودم که حتی عشق تو رو کشتم، من بودم که گل زدم تو روزای به حال تو، من گرفتم از تو ازت دوستای وفار تو، من بودم که زور میکردم به تن و باور تو، منم از تو دلیل غم پدر و مادر تو، منم از تو دلیل کبودی روی تن تو، منم از تو دلیل ریزش موهای سر تو، منم از تو دلیل شروع به ایباب و رپ تو. من یادم قشنگ اولین روز هد زدن تو، من بودم میگفتم لای کلمه هاتم کنی، هر اعتراضی که داری بنویسی و رپ کنی، من بودم میگفتم که تو نباید سب کنی، باید همیشه تون بری حتی اگه چپ کنی، من بودم میگفتم که تو نباید حق کنی، باید همیشه تون بری حتی اگه چپ کنی. نگاه تو از تو آینه رو تصویر من ننداز، هر اتفاقی افتاده تقصیر من ننداز، تو 21 سال فقط یه تصویری تو آینه، هر اتفاقی افتاده تقصیر من. هنو مثل قدیما بدون خط کشیم، هنو مثل خاطرات خوب بچگیم، هنو کلی ترس و دل دست پیر شده، همه بزرگ میشن ولی تو بچه میمونی. گذشت از اون روزا چند سالی زود، روزایی که فکرمو شهربازی بود، به قول تو همون روزایی که علی رافی بود، اما قشنگ بود، هرچنگ سرکاری بود، سکوت عجیبی بود، شهر خالی بود، یادش بخیر چقدر جنجالی بود، علی شلوغ ولی پر تنهایی بود، این خاطرات خوب با شهرداری بود، یه سری بای دادن و رفتنی شدن، واسه نوشتن 10 تا ورق کمی،